ته کوچه اون در یه اونم توش خیلی عالی بود، توش خیلی زیاد قشنگ بود. میگفتن مال به اصطلاح نوکرای قوام، ولی اتاقای بزرگی داشت که به عنوان مدرسه استفاده شد و اسمش گذاشت مدرسه پهلوی. مدرسه پهلوی. شاید یک چند ماهی من توی مدرسه بودم که بعد این مدرسه که تو حسینیه قوام بود منتقل شد زیر بازارچه فیل. چند ماه اینجا بودم که ناراحت بودم، من تا نمیتونستم دوام بیارم، رفتم مدرسه فرهنگ قدیم. یه مدرسه دیگه همینجا بوده، مدرسه شرقی. همین بوده. همینجا بود. یه مدتی اسمش پهلوی بود. هنوز آثارش هست. آثارش هست. البته کوچه رو هم بکن تخریب کردن، بعد دوباره خونه ها رو تقسیم کردن. این کوچه نبود به این شکل. این بزرگ بود. این خیلی بزرگ بود. نارنجاش سنجش اتاقاش جدید شدن، جدید شده. این تمام اینجا مدرسه بود، مدرسه بزرگی هم بود. قسمت بالا می‌بینی از قدیمی فقط اون مونده. اینجا یه خونه تاریخی بوده دقیقاً تبدیلش کردن. یه دونه تاریخی بود. خرابش کردن. خیلی جلو قشنگ. کوچه درش کجا بود تقریبا اینجا؟ بالا؟ این کوچه درش هم درش همینجا بود. کوچه بود اینجا یه دره. همین یه در اینجا بود. بسیار خوب. گفتم مدرسه پهلوی. مدرسه پهلوی. از در مدرسه همینجا بود. خب بریم به طرف چهار کوچه و کوچه ساعت. بریم باز پایین طرف صحبت کنیم. باز این جوب آبی که زیر این ساختمون کوچه بود میمد یک تنوره دیگه باز اینجا بود، میگفتن تنوره. یه جوری مثل که آب جمع میشد مستقیم تقسیم میشد به جای مختلف. تنوره تقریبا کجا بود؟ تنوره تقریبا جای تنوره کجا بود؟ تنوره تقریبا همینجا. یکی اینجا بود، یکی اونجا که گفتم. بله. یکی هم اینجا. باز آب اگه زیر میمد اینجا، این انتی در نبوده، این دیواری بود. باز یک تنوره هم اینجا بود. بعدش دیگه ما نمیدونیم کجا میرفت. این خونه های اینجا چی؟ این خونه ها؟ اینا که ساختمونه جدید اینا قبلا نبود. خونه های قدیمی بود. مثلا کردن این ساختمون از یاد. حالا همینطور بیاد. یک کوچه ای بود گفتن کوچه عرقیا. کوچه عرقیا که ایشون عرق بهار نارنج، عرق لسوند، دمشق، انواع و اقسام عرق ها این خونه رو میگرفتن. این خونه مقدس خونه عرقی ها این خونه بود. سردرش هنوز هست. سردرو ها همین ها میمدیم اینجا ما برای مصرف اون عرق میگرفتیم. عرق بیدمشق، بهار نارنج، انواع و اقسام عرقیات. این کوچه همیشه بنبسته. به مرور زمان خونه هایی که خیلی بزرگ بود یه تخریب شد و خونه های جدید ساختن. این ادامه مال خونه قوام است تا اون پایین، یعنی باغچه قوام تا اون پایین یا باغ قوام نارنجستان تا اون پایین که حالا میریم از اون بر بهتون شد. بازارچه بود. این برش یه به اصطلاح خونه کوچیکی بود که این خونه یک
آدمی قرآن میخوند توش، به پیرمرد بود قرآن میخوند. این زیره بود. اینجا هم بقالی بود به نام آقای حاجی بهش بگویم، حاجی بقال. اینجا هم باز دکونی بود به همین پر، منتها میوه فروشی بود، میگفتن مومن، مغازه مومن، همینطوری توی چند. ایبر میخوره به یه حمومی به نام حمام گچینه. حمام گچینه باشه بیاری. حتی اینا هم خونه شخصی بود، با فرم‌های جدید شده، اسمشون نمیدونم. ولی همسایه‌های قدیمی کسی یادتون هست اینجا؟ دارم؟ خانواده‌های قدیمی که اینجا زندگی می‌کردن، اسامیشون چیزی یادتون هست؟ یادم نمیاد. حقیقت ما خیلی زیاد رابطه به خونه ها نداشتیم. درست. همین فقط خونه اقوام خودمون. درست. این کوچه یه حمام گچینه. این حمامی بوده به نام گچینه. حمام گچینه اسمش نوشتن. خودتون هم اینجا اومده بودید؟ بله ما حمام میرفتیم اینجا. اون موقع حمام خصوصی نبود تا هر خونه حمام باشه. مردم میمدن حمامه عمومی. یه حمام عمومی هم بعض خیرین میمدن درست میکردن و حمامه هم که درست میکردن اغلب زیر زمین، برای اینکه در فصل زمستون گرمه، در فصل تابستون هم خنک‌تر بود. این زیر زمین پله میخورد میرفتیم پایین. یک 8 گوشه‌ای بود که هر گوشهش به نام بینه، بهش میگن بینه، که افراد میمدن لباسشون رو میکندن، لنگ و قدیفه و اینا، میرفتن داخل. بعد از بینه تو خود حمام میرفتن تو حموم. و حموم هم چند تا دوش داشت، دوش چیز و یه فضای عمومی بود. کیسه کشی و عرض کنم که اینها اینجا بودن، کیسه میکشیدن، بعد شامپو میزدن، کنار میزدن اغلب و اکثرا از کنار استفاده میکردن. کنار به عنوان سرشو. و تازه اوائل یواش یواش شامپوی اومد به نام گلمو، شامپو گلمو که میگفتن از تخم مرغ و چیزا. اینجا هست. بعد تشریف بیارید اینجا. این دیوارات ادامه داشت تا این یه در بزرگ اینجا بود. یه در بزرگ اینجا بود، میگفتن تون حمام. این تون حمام میبندن چیکار میکردن؟ میبندن از چلتوک، پوسته برنج و بوته‌های مختلف استفاده میکردن به عنوان گرمازا زیر دیگی که از مس تشکیل شده بود، اینو روشن میکردن. و یک چای هم بود، از این چای به عنوان آب استفاده میکرد که میمد توی منبع، میمد توی خزینه و برای مردم دوش میگه آب سرد و آب گرم. این هم دیدم. ما تشریف بیاریم. نه همش دیوار مال باغ قوام این برا. یه خونه آقای رجایی بهش میگفتن. آقای رجایی یک تاجر تو بازار بود، که فرش و چیزا. پسرش هم یه مدتی نماینده شهر شیراز شد. راهی بود بین کوچه قوام و این طرف، حالا نمیدونم اینجا بود. چون وقتی که مردم رد می شدن ما صداشو میشنویدیم. از باغ قوام تا اینجا این زیره یه حموم بود، میگفت حمام قوام، حمام خصوصی قوام. حمام خصوصی قوام بود که همه سنگ و خزینه شنا مرمر بود. حوض مرمر داشتن که مرمر. وقتی
افراد از اینجا رد میشن یا اسبی چیزی رد میشه ما صدا رو میشنویم. فقط یه دفعه در عمرم ما توسط همون آقای حاجی که ذکرش کردم میمدیم و ایشون یه دفعه ایام عیدی بود و اجازه گرفتن از قوام و این حمام رو دادن دست به اصلاح خانواده ما میمدیم. حالا کوچه اشرفی اگه بخوام از این راه داره از اون راه داره گل اشرفی بهش میگفتن. آره گل اشرفی. حالا میخوام اینجا بریم نه میخوایم بریم یا بریم طرف ساعت و بعد بریم به طرف پایین.